وایسا ببینم جوون، مگه دین و مذهب تو فراموش کردی؟ از جلوی کسی که در حال نماز خوندن نمیگذرد، نکنه مذهب تو فراموش کردی؟ منو ببخشی یا شیخ، نه از ستم دنیا یادمه، نه وفای خودم. جز عشق و محبت لیلی چیز دیگه ای هرگز یادم نمیاد. عشق چشمای تو رو کور کرده جوان، تو باید واقع‌بین باشی و الا گرفت میری به جهنم. عشق و محبت ستون عبادت یا شیخ. محبت بیش از حد عشق به وجود میاره و وقتی عشق به اوج خودش میرسه به نماز و عبادت تبدیل میشه. تو فقط تظاهر به عبادت میکنی. چی گفتی؟ یعنی میگی من بلد نیستم چطوری عبادت کنم؟ عصبانی نشو یا شیخ. عشق لیلی اینقدر منو مجذوب کرده که متوجه نشدم تو داری نماز میخونی. تو چطور داشتی با تمام وجود خداوند عبادت میکردی که متوجه عبور من شدی؟ عبادت واقعی خیلی مشکل شیخ. آیا درسته که سرت به سجده باشه ولی هوش و حواست به دنیا؟ اینه عبادت تو؟ محبت من از این عبادت خیلی بهتره.